توکلت علی الحی الذی لا یموت والحمد لله الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبره تکبیرا. بسم الله الرحمن الرحیم. با نام و یاد پروردگار هستی بخش، خدایی که غرق در نعمتهای بیشمار او هستیم، عرض سلام و ارادت و وقت بخیری دارم خدمت شما بینندگان عزیز و همراهان ارجمند برنامه عارفانه. خیلی خوشحال هستیم که از طریق این برنامه در خدمت شما عزیزان بیننده هستیم و آرزومند هستم که وقت و فرصت کافی داشته باشین تا بیننده برنامه امروز خودتان باشید. تشکر میکنیم از همراهیتان بینندگان عزیز. با ادامه برنامه عارفانه در خدمت شما عزیزان بیننده هستیم. موضوعی که قرار است انشاءالله پیشکش حضور شما عزیزان بیننده بکنیم در رابطه با مبحث دنیاشناسی است که در ادامه مباحث قبلی انشاءالله تقدیم شما خواهد شد. اما قبل از اینکه به سراغ صحبت ارزشمند جای اخلاقی مهمان بزرگوار امروز بریم، جا داره که فرارسیدن سالگرد رحلت مرجع فقید کشور عزیز ما افغانستان مرحوم آقای محقق کابولی و همچنین مرحوم آقای تقدسی را خدمت شما بینندگان عزیز تسلیت عرض بکنیم. در خدمت استاد محترم دانشگاه و فاضل ارجمند سرور عزیز ما جناب استاد اخلاقی هستیم و قرار هست که صحبت ما را در رابطه با بحث دنیاشناسی و نتایج و پیامدهایی که این شناخت و معرفت مهم برای ما انشاءالله خواهد داشت خدمت شما تقدیم بکنیم. عرض سلام دارم با جای اخلاقی بزرگوار، خیلی خوش آمدید. علیک السلام و رحمت الله. بنده هم سلام خدا خدمت شما، خدمتی دست اندرکاران برنامه شما و بینندگان محترم تلویزیون تمدن عرض میکنم و انشاءالله عرضوی سلامتی و موفقیت دارم. سلامت باشید. بسیار زیاد تشکر میکنم جای اخلاقی بزرگوار از حضور ارزشمند شما در این برنامه. صحبت های بسیار مفید و ارزنده ای را در جلسات قبلی در مزار حضرت عالی خودتان داشتین و ما هم بهره‌مند شدیم پیرامون بحث این که حالا دنیاشناسی چی هست و چقدر باید این معرفت به وجود بیاد. مهمترین صحبتی که در هفته گذشته داشتیم بحث این بود که چطور میتونیم به خیر دنیا و آخرت نائل بشیم، که فکر میکنم حداقل دو جلسه ما این موضوع را تقدیم بینندگان عزیز کردیم. در خدمت شما هستیم. آجا در ادامه همون صحبت هایی که انجام شد، ما در بحث دنیاشناسی این مطلب رو مطرح کردیم که برخی از افعال در دنیا و برخی از کارکردهای ما در دنیا باعث نائل شدن ما به خیر دنیا و آخرت میشه، که همون جمع بین دنیا و آخرت است. یکی دیگر از مواردی که موجب دست یافتن یا نائل شدن به خیر دنیا و آخرت میشه اینه که انسان خود به گونه تربیت کنه که چهار خصلت در وجودش ایجاد شوه. ایجاد چهار تا خصلت در وجود انسان موجب این میشه که ما به خیر دنیا و آخرت نائل شیم. در یک حدیث از پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله آمده که میفرماید که اربع من اعطیهن اعطی خیر دنیا و الاخره قلبا شاکرا و لسانا ذاکرا و بدنا على البلاء صابرا و زوجتا لا تبغيه خونا في نفسها ولا ماله. اینجا می فرماید که کسی که خدای متعال در دنیا برش چهار خصلت را عنایت بفرماید یا کسی که به عنایت پروردگار این چهار تا خصلت را در خودش ایجاد کنه، خدای متعال برش خیر دنیا و آخرت را نصیب میکنه که هم به خیر دنیا میرسه و هم به خیر آخرت. یکی از اون موارد ها چهار خصلت، یکی از اون خصلت ها قلبا شاکرن. ما باید خود را به گونه ای تربیت کنیم و عادت بدیم که در برابر نعمت های لایتنایی پروردگار شکرگزار باشیم. همین جمله ای که خیلی وقتا ما میگیم بیان میکنیم، شکرن علی آلائک و نعمائک یا ذا الجلال و الاکرام، شکر در برابر نعمت های ظاهری و باطنی خدا. بحنا. چون در یک روایت داریم که نعمت های باطنی خدا به مراتب بیشتر از نعمت های ظاهری است که ما درکش میکنیم. بله. میلیون ها نعمات وجود داره، شرایط وجود داره که برای حیات ما و برای زندگی کردن ما در این دنیا فراهم شده و همه نعمت های پروردگار است. بعد اگر ما خود عادت بدیم به گونه تربیت کنیم که در برابر نعمت های پروردگار شاکر باشیم و شکرگزاری کنیم، و به قول علما بهترین مصداق شکرگزاری
از خدای متعال همون اطاعت از فرمان الهی است. یعنی شکر ما در برابر نعمت‌های خدا، ما دو رقم شکر داریم، یکی شکر عملی داریم، یکی شکر قولی داریم. شکر عملی همون که میگیم شکرن علی آلائک و نعمائک یا ذا الجلال والاکرام، بله. این شکر لسانی است که ما به زبان خود میگیم خدایا شکر، درست. اما یکی شکر عملی است. شکر عملی همون اطاعت از فرمان الهی است. وقتی ما واجبات را انجام میدیم، محرمات را ترک میکنیم و اعمال خود را به وجه احسن انجام میدیم، خودش شکر عملی است. بله. مثل که ما اگر از برادر مؤمن خود خود در برابرش مدیون احساس کنیم، اگر خیرش به ما رسیده باشه، ما در صدد جبرانش برمییم. وقتی جبران میکنیم، خیر احسانی به او میرسانیم، در واقع او شکر عملی است. سپاسگزار، عملا سپاسگزاری کردیم ازش. لذا سپاسگزاری و شکر نعمت، بهترین شکر نعمت، شکر نعمت عملا هست که در اثر اعمال شایسته و صالح ما بتانیم از خدای متعال شکرگزاری کنیم، و این شکرگزاری باعث خیر دنیای ما هم میشه و نائل شدن و خیر آخرت هم میشه. مورد دیگر که میفرماید لسانا ذاکرا، این در جلسه گذشته هم خدمت بینندگان محترم توضیح دادم که خیلی خوبه که ما خود به گونه‌ای تربیت کنیم که زبان خود را به ذکر پروردگار عادت بدیم. یعنی از خانه وقتی برای نماز جماعت به مسجد میریم، یا از مسجد دوباره طرف خانه برمیگردیم، حداقل مثلا صبح و شام که برای نماز میریم، از خانه تا مسجد رو میریم، از مسجد دوباره طرف خانه میاییم، بله، خود عادت بدیم به گفتن ذکر. بهترین ذکر به نظر من همین ذکر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر است. بهترین ذکر است. و هر ذکری را که بینندگان محترم خودشان میپسندن، یا در کتاب ها خواندن، یا با ثوابش بیشتر اعتقاد دارن، خود عادت بدن این ذکر رو بگویند، و این یک نعمت است و یک برکت است که اگر انشالله ما خود را به گونه ای تربیت کنیم که ذکر رو بگوییم، موجب نائل شدن به خیر دنیا و آخرت میشه. مورد سوم، بدنن صابرن من و بدرن علی البلاء صابرا. سوم ای که انسان بدنش در برابر مصیبت و آفات و گرفتاری ها صابر باشه. بله. اگر انسان خود را به گونه ای تربیت کند که در برابر مشکلات صبر پیشه کنه و تابع رضای پروردگار باشه، قطعا هم به خیر دنیا میرسه، هم به خیر آخرت. خدای متعال در آیه هم میفرماید که و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون. بعد در ادامه مثلا اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المهتدون. پس اینا هم از جانب اولئک علیهم صلوات من ربهم و رحمه، این کسانی که در برابر مصیبت ها صبر میکنن و میگن که انا لله و انا الیه راجعون، یعنی این قول قول عملی است. در عمل میگن ما از خداییم، به خدا برگشتیم، خدا در برابر این پاداش رو وعده داده. اولئک علی هدی من ربهم، اینا از جانب پروردگارشان هدایت یافتگانن. بعد در اون اولئک علیهم صلوات من ربهم و رحمه، اینا کسانی هستند که درود خدا بر اینها است، رحمت خدا بر اینها است، و اولئک هم المهتدون، و اینا هدایت شدگان هستند. لذا این پاداش را خداوند برای صابران وعده میده. من یک جمله ای را که خدمت بینندگان محترم میخوام عرض کنم اینه که بله، ما در دنیا خیلی اوقات رسیدن مشکلات به ما موجب این میشه که ما زبان اعتراضی به خدا باز کنیم. گاهی اوقات شده که فرد مؤمنی، انسان مؤمنی، اگر مصیبت برش رسیده، مشکلات برش رسیده، فقر اقتصادی شدید برش رسیده، فرزند خود از دست داده، یا دچار گرفتاری ها و آفات و بلیات شده، اینجا گاهی اوقات زبان به اعتراض به خدا میکشه که خدا نعوذ بالله به ما توجه نداره، یا لطف نداره، یا نعوذ بالله گاهی اوقات ممکنه حرفای بزرگتر و گندتر از این بگه، موجب کفر آدم شوه. لذا ما به خدمت بینندگان محترم این میخوایم عرض کنم که ما در دنیا برای این نیامدیم که همه خوبی ها شامل حال ما شوه و هیچ مصیبت و گرفتاری به ما نرسه. چرا؟ چون ما در دنیا برای پخته شدن آمدیم. دنیا دار تکامله، که قبلا هم در سخنان خود ما در لابلای جلسات گذشته خدمت بینندگان محترمی را عرض کردم که
یکی از امتیازات و ویژگی های دنیا اینه. وقتی ویژگی های دنیا رو بیان میکردیم عرض کردم که یکی از ویژگی های دنیا اینه که دنیا دار تکامله. بله. وقتی دنیا دار تکامله، اگر شما مثلا برای یک کلاب ورزشی میرین، برای اینکه ورزش کنین، حتما شما رو اونجا بالای توشک نمیخوابونه، استراحت نمیده که تکامل پیدا کنین. اگر بخوایم تکامل جسمی پیدا کنیم حتما باید بدویم، بدن ما ضربه بخوره تا بدن ما قوی شوه. لذا در دنیا هم ما برای تکامل آمدیم. آبجد عشقش چو بیاموختم، پیرهنی مهنت و غم دوختم، حاصل عمرم سه سخن بیش نیست، خام بودم پخته شدم سوختم. این خام بودم پخته شدم سوختم اشاره به همون تکامل ما داره که ما در دنیا برای تکامل آمدیم، برای پخته شدن آمدیم. بله. برای ترقی آمدیم و هر میزانی که ما رشد میکنیم، رشد فکری، میزان درک ما و قوه درک ما از نعمتهای الهی بیشتر میشه. لذا ممکنه مصیبت هایی که به ما میرسه، مشکلاتی که به ما میرسه، ما باید تسلیم امر پروردگار باشیم و ایره هم بدانیم که خدا به کسی ظلم نمیکنه. اگر مشکلاتی، گرفتاری هایی در این دنیا به ما هم میرسه، ما روایات زیاد داریم که خدای متعال وعده داده در برابرش پاداش میده. از جمله مسقطات ذنوب، مسقطات گناهان، 11 تا مسقطات ذنوب داریم. مسقطات گناهان یکی از چیزایی که مسقط گناه میشه همین مرضه، ابتلایه، گرفتاریه، فوت اقاریبه، متضرر شدن از آفات طبیعیه. اینا خداوند در برابرش به بنده مؤمنش پاداش میده و این موجب خیر دنیا و آخرت میشه. چرا؟ چون هم در دنیا پاداش داریم و هم در آخرت پاداش داریم. لذا موجب نایل شدن به خیر دنیا و آخرت میشه. سلامت باشن جان، تشکر میکنیم. بینندگان محترم، خوشمند هستم همراهی بفرمایید. در بخش بعدی مناجات زیبای مدیر نشر است که برای شما خواهیم شنید و ان شاء الله صحبت خدا پس از این برنامه ادامه خواهیم داد. تشکر میکنیم بینندگان عزیز از همراهی شما. صحبت ما در برنامه امروز در رابطه با بحث دنیاشناسی است و اختصاصا در این مورد صحبت میکنیم که در روایات اسلامی و فرمایشات نورانی اهل بیت علیهم السلام چگونه راهنمایی شدیم برای اینکه به خیر دنیا و آخرت دست پیدا کنیم. قبل از اینکه به سراغ صحبت‌های ارزشمند آجای اخلاقی بریم، اجازه بدید اینکه فرمایشی را از امیرالمومنین و سید الوصیین علی ابن ابی طالب علیه السلام تقدیم بکنیم که سخنان ایشان در رابطه با معرفت دنیا حقیقتاً جای تأمل داره. حضرت فرمودند احذر الدنیا فإن في حلالها حساب وفي حرامها عقاب و اولها عنا و آخرها فنا. فرمودند بپرهیزید از دوستی و محبت دنیا، چرا که در حلال آن حساب است و در حرام آن عقاب است. اول دنیا رنج و سختی و آخر آن فنا و نابودی است. در خدمت آجای اخلاقی بزرگوار هستیم. ما ادامه فرمایشات چنین میشیم. آجا بفرمایید. یکی دیگر از مواردی که موجب نائل شدن به خیر دنیا و آخرت میشه اعتدال در طلب دنیاست. بله. که ما در جستجوی دنیای خود اعتدال را رعایت کنیم، هم از افراط منع شدیم هم از تفرید. یعنی در اسلام شما ببینید که خیلی شدیداً روحانیت را در اسلام رد کردن. بله. به گونه ای که حتی از امیرالمومنین علیه السلام روایت شده که تلاش برای توسعه اقتصادی و برای اینکه خانواده خود را از مشکلات اقتصادی نجات بدی خودش عبادت است. و او طرف اگر کسی روحانیت را انتخاب میکنه، یعنی تلاش نمیکنه در زندگی، منع شده. از طرف دیگر اون همونطوری که از تنبلی و خمودی و جمودی در دنیا نهی شده، همونطور از افراط هم نفی شده. افراط به اینکه اگر ما غالبا ممکن است دوچار این مشکل شویم، یا افراط کنیم یا تفرید. برخی ممکنه به گونه ای دنیا را مثل جیفه مردار بدانه و هرگز برای توسعه روزگار دنیایشان تلاش نکنه. اینم در اسلام مردود است. و از اون طرف برخی ها ممکنه که تمام همش و تمام غمش جمع آوری مال دنیا باشه، هیچ به فکر دیگر نباشه. اینم در اسلام مردود است. لذا یکی از مواردی که بسیار سفارش شده در روایات اعتدال در دنیا طلبی است. و این اعتدال در دنیا طلبی
موجب نائل شدن و خیر دنیا هم میشه و خیر آخرت هم میشه. در حدیثی از پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله آمده است که میفرماید اجملوا فی طلب الدنیا فان کل میسر لما خلق له. در طلب دنیا آرام باشید، زیرا هر کس به آنچه برای او آفریده شده است حتما میرسد. یعنی اینطوری نباشه که طلب دنیا خواب راحت را از ما بگیره. حریص بشن سن. حریص شویم، به اندازه حریص شویم که حتی نه حلال بپرسیم نه حرام بپرسیم. حالا این شعر را میخوایم، معذرت میخوانم، معذرت میخوام، شعری ظاهرا خوبیه، محتوایش متنش ظاهرش خوب نیست ولی محتوا خوبه. میگه چون سگ در رنده گوشت یافت نپرسد که شطوری صالح است یا خری دجال. یعنی اینطوری نباشه که بالاخره حلال باشه حرام باشه، از هر مجرایی باشه، ولو حق یتیم باشه، حق مستضعفان باشه، حق بیچارگان باشه، حق مظلوم باشه، از هر رای باشه، منتها مهم اینه که ما پولدار شویم. اینطوری نباشه، بلکه حداقل مجرای حلال باشه، حق مستضعفان نباشه، حقی که در اموال ما تعلق گرفته جرأتی دادنش داشته باشیم. لذا با اقتصاد یا همون اعتدال در طلب در دنیا طلبی موجب خیر دنیا و آخرت میشه. چرا؟ چون اگر ما افراد کنیم گاهی اوقات همین افراد در دنیا طلبی باعث این میشه که حتی ما کمر و قتل فرزند پیامبر یا نواده پیامبر برای رسیدن به مال و منال ببندیم. بله. طوری که مثلا ابن سعد آمد دیگه در مقابل امام حسین و برای رسیدن به حکومت ری بالاخره دست به قتل نواده رسول الله زد. لذا اینجا اقتصاد و اعتدال در دنیا طلبی خیلی سفارش شده. در حدیث دیگر از امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام داریم خذ من الدنیا ما اتاک و تول عما تولا عنک. از دنیا و مقداری که به تو روی آورده بگیر و مقداری که و او چیزایی که از شما روی گردانه و شما هم روی گردان باشی دنبالش نباشی. فا این انت لم تفعل فاجمل فی الطلب. و اگر چنین نکنی یک کار شما نکنین پس در طلب آن راه اعتدال را نرفتی دیگه. راه اعتدال اینه که او چیزی که به شما روی آورده از اونها اعراض نکنید، او چیزایی که روی گردانه دنبال نکنید، حد اعتدالش اینه. یعنی ما در دنیا این گونه نباشیم که هر چی دل ما میخواد داشته باشیم، چون این شدنی نیست. درست. که مثلا ما هر چی دیگران دارن ما هم داشته باشم، یا با قول اون شاعر در جهان غصه کوتاهی دیوار مخور، حسرتی کاخ رفیق و زر بسیار نخور، گردشی چرخ نگردد به مرادی دل کس، غم بی مهری آن ملت بی عار مخور. یعنی اینطوری نیست، ما به تمام امیال و خواسته های نفسانی خود که نمیرسیم، الا لابد ما غریزه های خود باید تسعید کنیم، کنترل کنیم، اعتدال را مد نظر بگیریم، و الا یک درنده خوی میشیم دیگه که از هر مجرایی که مثلا دل ما بخواد پیدا کنیم برای ما باز اهمیت ندارد. لذا در اسلام همونطوری که تفرید نهی شده، افراد هم نهی شده، و حتی موجب نائل شدن به خیر دنیا و آخرت گفته شده که اگر کسی اعتدال را در دنیا طلبی رعایت میکنه، هم در دنیا خیر میکنه، از منفعت حلال دنیا استفاده میکنه، و هم در آخرت پاداش داره. مورد دیگری که میخوایم خدمت شما عرض کنم او اینه، یا به شکل به عنوان یک عنوان مجزا اگر بخوایم صحبت کنیم تحت یک عنوان مجزای دیگر، که دنیای نکوهیده یا دنیایی که ما شدیداً از اونا برحذر داشته شدیم. بله. اگر تحت این عنوان بخوایم یک چند مطلب را صحبت کنیم خوبه. یکی از مواردی که دنیا در اسلام نکوهیده شده و ما شدیداً از آن نهی شدیم که در دامنش نیفتیم، چند مورده که یک از اون موارده ترجیح دنیا بر آخرت. ما عناوینی که در جلسات گذشته عرض کردیم این بود که کارهایی را که انجام بدیم هم به خیر دنیا میرسیم هم به خیر آخرت، یعنی سفارش شده بدیم که اونها را حتما انجام بدیم. درست. موارد دیگری که ما سفارش شدیم که اونها را در دنیا انجام ندیم. نه. بله.
اونا رو میخوایم بیان کنم. تا حالا مثلا موارد زیادی بیان شد که در دنیا ما اگر انجام بدیم موجب خیر دنیا و آخرت میشه، اما موارد دیگر هم در روایات بیان شده که اگر انجام ندیم موجب خیر ما میشه، ترکش بهتر است. یکی از اون مواردها ترجیح دنیا بر آخرت است. اگر مثلا ما دنیا را بر آخرت ترجیح بدیم، این در اسلام نکوهش شده، نباید کار را بکنیم. یک حدیث داریم، پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمود: ایها الناس لا تشغلنکم دنیاکم عن آخرتکم فلا تؤثروا اهواءکم على طاعه ربکم ولا تجعلوا ایمانکم ذریعه الى معاصیکم. این روایت خیلی عالی است. پیغمبر میفرمایید که آی مردم، دنیایتان را بر آخرت خود، دنیای شما شما را از آخرت شما باز نداره. بله. لا تشغلنکم دنیاکم عن آخرتکم، دنیای شما شما را از آخرت خود از آخرت مشغول نکنه. یعنی دنیا به گونه شما را به خود مشغول نکنه که از آخرت با کلی چشم پوشی کنید یا فراموش کنید آخرت را. فلا تؤثروا احواکم على طاعت ربکم، خواسته های درونی خود را بر طاعت پروردگار مقدم نکنید. احوا امو جمع هوا، هوا امو خواسته های نفسانی رو میگه. بله. خواسته های نفسانی خود را در دنیا بر طاعت پروردگار مقدم نکنید. ولا تجعلوا ایمانکم ایمانکم ذریعه الى معاصیکم. میفرماید که شما یا ایمان هم در روایت خوانده شده، ایمان اگه بخوان ببینید پیمانه دیگه، پیمان و عهد خود را و سوگنهای خود را وسیله برای نافرمانی خدا قرار ندیم. ولا تجعلوا ایمانکم ذریعه الى معاصیکم، ایمان خود را و عهدهای خود را، پیمانهای خود را ذریعه معصیتهای خود قرار ندین. اینجا بالاخره از این حدیث مبارک رسول الله صلی الله علیه و آله این برمیاد که ما به گونه‌ای در دنیا خود مشغول نکنیم که حتی برای پیدا کردن لقمه نانی حتی 10 تا سوگند بخوریم. و نکته‌ای که می‌خوام بازم خدمت بینندگان محترم عرض کنم، به نظر من خیلی حائز اهمیت و نیاز که اینا را عرض شوه و بیان شوه. ما خیلی وقتا گفتیم به دوست بینندگان محترم، به دوستان، ببینید یک چیزی که خیلی متاسفانه الان رایج شده و اصلاً کسی به فکرش هم نیست، تبلیغ هم زیاد نمیشه، و اینه که کسانی که در تجارت یا در کسب و کار قرار دارن، تجارت میکنن، دکاندارن یا کراچیوانن یا به هر شکلی کارهای تجاری رو میکنن، برای فروختن یک کیلو بادنجان رومی 10 تا قسم میخورن. بله. یا برای فروختن مثلا یک سر میوه 10 تا قسم میخورن. الان شما همه شاهدین که وقتی در یک مغازه میریم برای سودا خریدن، برای اینکه اون سودای خود سر مشتری بفروشه قسم های حالا قسم از نظر شرعی اگر دروغ باشه که حرام قسم. که حرامه. اگر قسم دروغ باشه، راست باشه در مکروه هست و مورد نهی شریعت است. بله. اگر راستم باشه مکروه هست و حتی مورد نهی است و حتی قرآن میگه ولا تجعلوا ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. خدا را در معرض های قسم های خود قرار ندید. هر لحظه با خدا، با قرآن، با خدا، با قرآن قسم. خدا خیر سلامت. پسر نکته مهمی بود. سلامت باشین جای اخلاقی بزرگوار. از من بیننده خواهش می‌کنم دستم همراهی بفرمایید. تواشی زیبایی را دوستانم آماده نش دارن که همراه شما خواهیم شنید. ان شاء الله باز هم برمیگردیم تا بیشتر در این مورد صحبت کنیم. همراه ما باشید. تشکر میکنم از همراهیتون. بینندگان عزیز، در بخش قبلی نکته بسیار ارزشمند را جای اخلاقی بزرگوار متذکر شدن و این بود که انسان باید همیشه آخرت را بر دنیا ترجیح بده و مبادا جز افرادی باشه که دنیا را بر آخرت ارجحیت بده. یک دلیل بسیار ساده که بعضی از علمای بزرگوار ما به این قسمت اشاره کردن این بوده که دنیا سرای دانی است و انسان عاقل هیچ وقت دانی را در واقع ترجیح نمیده بر عالی. آخرت جایگاه عالی است و دنیا دانی. دنیا است، اسمش مشخص است، محلی است که پست است و قرآن کریم فرماید قل متاع الدنیا قلیل، همه این دنیا با تمام داشته‌هایش کم و اندک هست و فانی و زودگذر، اما آخرت جایگاه عالی است و لذا انسان عاقل همیشه عالی را بر دانی ترجیح میده نه دانی را بر عالی. در خدمت نسیم استاد فرمود در آیه خدای متعال می فرماید که بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر و ابقا.
صدق الله. در مورد بعضی ها میگه که کسانی هستند در دنیا که دنیا را بر آخرتشان ترجیح میدن. بله. دنیا را بر آخرتشان ترجیح میدن و حالن که والآخرت خیر و ابقا. بله. آخرت بهتر از دنیاست و باقی تر و باقی تر و دوامدارتر و همیشگی. در حدیث از پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله حدیث است که پیغمبر به امیرالمؤمنین وصیت میکنه و الله تأثر الدنیا علی الآخره لان الدنیا فانیه و الآخرت باقیه. هرگز دنیا را بر آخرت ترجیح ندهید زیرا که دنیا گذراست و فانی است و آخرت خانه همیشگی و باقی است. پس یکی از مواردی که ما در اسلام سفارش شدیم اینه که ما آخرت را بر دنیا ترجیح بدیم و آنچه که نهی شدیم اینه که ما دنیا را بر آخرت ترجیح ندهیم. این نکوهش شده در اسلام که دنیا را ما بر آخرت خود ترجیح بدیم. دومین موردی که بازم نکوهش شده از دنیا، یعنی بارها ما خدمت بینندگان عزیز عرض کردم که وقتی ما روایاتی داریم که دنیا را مذمت میکنه، از طرف دیگر روایاتی داریم که دنیا را مدح میکنه، این مدح و ذم به ذات دنیا بر نمیگرده، به استفاده از دنیا بر میگرده، به استفاده از دنیا. او روایاتی که مدح میکنه استفاده هایی را از دنیا مدح میکنه که موجب نائل شدن و خیر دنیا و آخرت میشه. روایاتی که مذمت میکنه دنیا را، موارد را مذمت میکنه که او استفاده هایی را از دنیا مذمت میکنه که موجب این میشه که فراموشی آخرت مثلا. فراموشی آخرت میشه. یکی از اون مواردهایی که بازم نکوهش شده، مذمت شده در روایات، تأکید شده که ما مثلا این کارها را در دنیا نکنیم، دلبستگی بیش از حد به دنیاست. از یک طرف ما ترغیب شدیم باید از دنیا استفاده کنیم، منتها استفاده ابزاری. بله. یعنی اینا تناقض نیست روایات. درسته. ما نمیتونیم بینش جمع کنیم. اگر بخوایم بین روایات جمع کنیم تناقض نیست. اگر بخوایم جمع کنیم استفاده ابزاری، استفاده به گونه ای از دنیا که موجب خیر آخرت ما میشه، او استفاده خیلی خوبه، اما استفاده کردن از دنیا به گونه ای که ما آخرت را فراموش کنیم یا بیش از حد دلبسته به دنیا باشیم مورد نکوهش قرار گرفته. یک حدیث از پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله آمده که میفرماید یا دنیا مری علی عبد المؤمن بانواع البلایا و ما هم فیه من امر دنیا. خداوند میفرماید که ای دنیا با انواع بلاها بر بنده مؤمن من تلخ شو و امور دنیایش را به کام او در به کام او شیرین مگردان. چرا؟ چون اگر دنیا به گونه ای به کام ما شیرین شوه که ما از خدا یا از یاد قیامت بیگانه شویم، موجب این میشه که ما غفلت کنیم از آخرت. در آیه قرآن خدای متعال میفرماید که ان الذين لا يرجون لقاءنا، کسانی که به ملاقات ما امیدوار نیستند. لقای پروردگار منظور اینه که ما به رحمت پروردگار برسیم، به بهشت برسیم، به نعمت پروردگار برسیم. ورضوا بالحیات الدنیا، و کسانی که به لقای ما امیدوار نیستند و به حیات دنیا راضی شده اند و اطمئنوا بها، و به همین دنیا اطمینان پیدا کردن، آرامش پیدا کردن، دل خوش کردن. والذین هم عن آیاتنا غافلون، اینا کسانی هستند که از آیات ما غافلند. بعد اولایی که مأواهم النار بما کانوا یکسبون، اینا جایگاهشان جهنمن. به خاطر چی؟ به خاطر کارهایی که خودشان کردند. یعنی اینا به نهایت فریفته دنیا شدند. اینا بالاخره لا یرجون لقاءنا، لقای پروردگار را فراموش کردند، امیدوار نشدند و به حیات دنیا راضی شدند و آخرت را ترک کردند و این باعث شده که بالاخره ما ولکنه، اون تعبیری که در قرآن آمده ولکنه اخلده الی الارض، با بلعم بارا که میگه اونا خود به زمین مخلد کرد، یعنی دنیا طلبی به اوج خود رسید. بالاخره ای باعث شد که از پروردگار غفلت پر کرد و عصیان کرد. یا جناب استاد، این سوالی که در قرآن کریم مطرح است در واقع به شکل سوال میفهمد، ارزیتون بالحیات الدنیا عن الاخره، آیا راضی شدین به همین دنیای فانی
بیارزش که پر از رنج و بلا هم هست. واقعا بعضی وقت آدم به این فکر میکنه که خب این دنیا با تمام رنج هایی که داره و حتی لذت هایش هم توام با رنج است، یعنی لذت خالصی هم در این دنیا نیست، چگونه است که بعضی ها این دنیا رو انتخاب میکنند و بر آخرت ترجیح میدن که انشاءالله معجزه و دست نباشه. آقا وقت بر ما تمام شده و خیلی تشکر میکنیم از فرمایشات ارزشمند شما. انشاءالله در برنامه آینده این موضوع را پیگیری خواهیم کرد و به هر حال بسیار اهمیت داره که ما با این روایات آشنا بشیم که در واقع حقیقت دنیا را برای ما نمایان ساختن. آقا تشکر میکنیم مجددا از دان بیننده از این که تا انتهای برنامه همراهی فرمودید تشکر میکنم، برای شما آرزوی موفقیت دارم. از خداوند متعال میخواهیم که همه ما را نسبت به معارف دینش آشنا بگردند. تا در آینده خداوند حافظ و نگهدارش.